راجع به این ترانزیستور یکم صحبت کردیم. ترانزیستوری که به ظاهر 2060 بود، اونم ساخت اینفنون. الان یکم میخوام نشون بدم اگه ترانزیستور درسته باشه چه اتفاقی باید میافتاد. این الان 2050، یعنی همون 20 آمپره و 500 ولت، ببخشید نه 50 ولت، یه صفر همیشه اضافه میشه جلوش. توی دیتا شیت حالا یکم واقع بینانه تر شاید گفته، یا شاید هم حالا چون این برند فرق میکنه یکم مقاومتش بیشتره، گفته 0.2 اوم تقریبا. حالا ما همون 0.225 اوم رو در نظر میگیریم، بخش 0.225 اوم رو در نظر میگیریم و یعنی ما سر جریان 1 آمپر انتظار شاید 0.3 ولت بگیم بعد بینانه داشته باشیم دیگه. 0.1 ولت هم که افت سیممون بود، یعنی حدود 14 هم شاید ممکنه ببینیم و بله 0.4 ولت. اینم از ترانزیستور. اگه بتونم درست تنظیم کنم دوربین رو، ما باید همچین چیزی میدیدیم. الان 20N50 طبیعتا میتونیم انتظار داشته باشیم که ما واسه جریان پایین میتونیم این ترانزیستور بدون هیتسینگ استفاده بکنیم. مثلا الان ما البته یکم اینجا توان اتلافی زیاد میشه و استفاده کردنش بدون هیتسینگ خیلی عاقلانه نیست، ولی خب شاید یه هیتسینگ کوچیکی جوابگو باشه. الان ما 3 وات روی ترانزیستور داریم تلف میکنیم و یه مقدار داره داغ میشه ترانزیستور. راستش هیتسینگی هم فعلا دم دست ندارم براش، ولی خب فعلا این توان رو میپذیریم. تلف 3 وات قابل قبوله. خب الان ما توی این ترانزیستور در نظر میگیریم که یه طراح این ترانزیستور رو انتخاب کرده که بتونه اینو بدون هیتسینگ استفاده بکنه. یعنی ما انتظار داریم مثلا اگه ترانزیستور درست باشه همه چی دماش تا 100 درجه بالا بره، یعنی 75 درجه گرم بشه. 75 درجه گرم شدن با توجه به حالا مقاومت حرارتی 60 درجه سانتیگراد بر وات، یه چیزی حدود میشه 1.25 وات میتونیم روی این ترانزیستور تلف کنیم با توجه به درین سورسی که توی دیتا شیت داده. میشه 2 آمپر، حدوداً 2.5 آمپر. و میخوام خیلی دوست دارم بدونم که 2.5 آمپر چه بلایی سر این ترانزیستور میاره. از اونجایی هم که ما برق مثلا 300 ولت حداقل میخوایم با این ترانزیستور کلید زنی بکنیم، یعنی تا 30 ولت میتونیم جا داشته باشیم که ولتاژ رو ببریم بالا. هم تا ببریم بالا. به هر حال میشه حدود 10% ولتاژی که ما روی مدار داریم دیگه. یعنی عمل کردی توی سیستم حالا میتونیم بگیم ایجاد نمیشه، به جز اینکه ترانزیستور عملا به طرز خیلی ترسناکی داغ میشه. فکر کنم بهتر باشه این کار رو روی یه ظرف فلزی انجام بدم و این سیما رو دور کنم. سوسماریایی رو انتخاب کردم که یه خیلی علاقه‌ای بهشون ندارم، یا حداقل کاورشون رو ورداشتم، فقط یک جوری باشه که اتصالی وجود نداشته باشه. من چک کنم اینجا اتصالی نداشته باشی. این آبی ها رو من خیلی دوست نداشتمشون، کم پایینم میذارمش که و بریم واسه جریان
2.5 آمپری. یا ابوالفضل و اصلا خوبی نمیده. فکر کنم داره دیگه تعطیل میشه، چون این دودی که داره میاد بیرون میتونه بیشتر دود پلاستیک بدنه هستش. فکر کنم بهتره فن رو روشن کنم. خب نه اینجا جریان رو قطع کنیم، حالا ببینیم ترانزیستور سوخته یا نه. خب الان اگه گیت رو زمین کنم هیچ جریانی انتظار دارم که نگذره. سوخته، کاملا سوخته. خب متاسفانه دلم نیومد فرصت بدم خودش خنک بشه و یکم با آب خنکش کردم برای اینکه مقایسه کنیم ببینیم چه ریختی بود. این الان همون ترانزیستور ولی نو و سالمش. مرگ بدی داشت، ولی اگه فکر کنم همون 300 ولت رو بهش میدادیم خیلی جالب تر میشد. میتونم بگم به قدری داغ شده بود که قلع سوسماری رو آب کردش. در آخر یه مقدار آبش کرده و سیم سوسماری باز شده. گفتم سوسماری مورد علاقم نبود، ولی فقط 2.5 آمپر این بلا رو به سرش آورد. یه تیر آخر رو هم بر پیکر نیمه جانش بزنیم و ترانسفور رو بشکافیم. دوربین خیلی سخت تره. در واقع چیپ بزرگی هم داره، خیلی برام عجیبه. سایز چیپش یه چیپ کوچیک نیست. من انتظار یه چیپ خیلی کوچیک رو داشتم توی این ترانزیستور. واه، صحنه خیلی جالبیه. یعنی به معنای واقعی نابودش کردیم.